بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. بسم الله الرحمن الرحیم. این روز ما شما درس خوانده بودیم، برنامه پینت فقط شروع کردیم و تعریف برنامه پینت، طریق‌های باز کردنش و اینترفیسش کار کردیم. مثل که در برنامه نوتپد و وردپد و پروگرام‌های دیگه خوانده بودیم. بعد از گفتیم ما شما درس‌های داخلش کار می‌کنیم. خب سعی کنین بخش اول از این شما این قسمت بالا رو در پروگرام نوتپد در پروگرام وردپد خواندیم. این شکل امور رقم است. کویک اکسس تول بار گفتیم دولت استاندارد 3 کلید داره. اینجا میم 8 کلید برای چی می‌کنیم؟ فایل می‌سازیم. نیو پن مثلا سیو، پرینت پریویو، سند این ایمیل، اندو ریدوشن که فعال است که سیو. پس 8 وظیفه‌اش با دیفالت اینجا فعال میشه. موقعیتش گفتیم اگه سر از کلیک کنیم معمولا در پایان ریبن یا در بالای ریبن میتونیم رو انتخاب بکنیم. و اگه بالای از کلیک کنیم ریبن مینیمایز میشه و پس کلیک کنیم از ولت خارج میشه. اینجا با کلیک راست کردن و کار انجام میده. مینیمایز ریبن. و این کار هم دکمه اسکیم کار بالا رو خوانیم شو بیلو دی ریبن یا شو اباو دی ریبن. و در پولی از ما شما ایران گفته بودیم مثلا شارتکتش کنترل F1 اگه بخوایم میتونیم با کیبورد هم کار بکنیم. ریبن مینیمایز میشه. ما گفتیم غیر از 8 وظیفه بعضی کماندایی که نیاز دارین هم میتونیم مثلا باشه بگیم ما این پنسل پاکت اون بالا میخوایم باز برش میگم ارت تو کویک اکسس تول بار یا مثلا مگنیفایر ضربین میخوایم باز رو اینجا ارت میکنیم وظایف اضافی هم ارت میشه. اگر نمیخواستیم پس کلیک راست میکنیم میگیم ریموو فرام کویک اکسس تول بار. خب 8 وظیفه که ما در اینجا داریم بعضی از وظایف در تب فایل هم تکرار میشه و بعضی وظایف در پایین هم تکرار میشه. خب باز ما شما رو کار میکنیم. پیش از هر موضوعی ما شما صفحه خود به اندازه نیاز ضرورت عیار میکنیم. برای از این ما شما دو طریقه داریم. یک طریقش هم طریقه کلاسیک است که از این سایزینگ پوینتس استفاده میکنیم یا که ما شما کنترل ای رو فشار میدیم. در کنترل ای اینجا مشخص برش میگیم که عرض و طول صفحه ما چقدر باید باشه. دیفالت اگه من کلیک کنم دیفالت اینی اندازه رو برام میاره. یعنی استاندارد عرض و طول صفحه پین به اینی اندازه است که تقریبا 9.5 اینچ چقدر میشه و تقریبا 5 اشاره چقدر هم قدش میشه. اما اگه ما بیایم برش بگیم که نه مثلا ما میخوایم که به اساس خطکش دیده تا مثلا اگه ما 15 میخوایم اینجا باشه میگم ویدش 15 اینچ باشه. قدش چقدر باشه میگم این قدر باشه یعنی 6. خب این همیشه 6 نشانه میگه نظر به خطکش است. فکر کنید خطکش تو مثلا پیکسل باشه نه مثلا بازار اینجا مثلا 600 نقطه میشه واسه تو 6 نشانه میگیری 600 نشانه میگیری. خب فعلا نظر به این فعلا 6 نشانه میگم نظر به خطکش فعلی. واسه اگه 15 اینچ عرضش و 6 اینچ طولش خواستیم. اگه غیر از به شکل ساده هم میتونیم چه مثلا درجه و ریاضی یا پایت نه رقم کش میکنیم چقدر که نیاز است. خب سعی کنین در اینجا مثلا فکر کنین ما اینجا مثلا یک رسم داریم، یک ابجکت داریم یا یک شیپ را رسم کردیم. ببینید در اینجا ما شما اولین کمانی که داریم به نام سیو است. با محض کلیک کردن فایل ما شما سیو میشه. شارتکتش ما شما خوانده بودیم کنترل اس هست. میگم در کجا سیو شه. اینا رو در وردپد نوتپد کلش براتون تشریح کردیم. انتخاب میکنین یک نام میدین. در وردپد پین ما شما اینجا فرمت انتخاب نمیکردیم چون این برنامه عکس است. فرمت های مختلفی از تصویر ما شما داریم. فرمت های مختلف از عکس داریم که ما شما مشخص میکنین که با کدام فرمتی رو برای شما سیو بکنه. فرمت های مختلف از عکس داریم. مثلا بیت مپ داریم. در بیت مپ هم 16 کلر است مثلا 16 بیت کلر 256 بیت کلر 24 بیت کلر. بیت مپ خودش برنامه پینت میگه در حقیقت یعنی با فرمت سیو میشه که دوباره هر فایل باز بکنیم تنها در پینت باز میشه. خب باز کوالیتیش میتونیم ما شما انتخاب بکنیم که کدام باشه. بالاترین کوالیتیش معلوم داره که 256 کلر است. فرمت های دیگه هم داریم مثل جی پی جی عکسایی که ما شما با کامera میگیریم با کامera یا با موبایل میگیریم. اون فرمت بس فرمت جی پی جی می باشه. جی اف عکسایی که حرکت دار باشه متحرک جی اف برشون میگن. عکسای تی اف داریم کوالیتی بسیار بالا می داشته باشه. معمولا به حساب مطبع استفاده میشه. یگان لوحه یا رو پرینت میکنن باز از فرمت استفاده میکنن. فرمت های پی ان جی داریم. بعضی عکس‌ها باشه بک‌گراند نمی داشته باشه. مثل لوگویی که پارچه در سیو میکنه میریخم. لوگو رو که مثلا شما میارین لوگو که خودش یک صفحه نمی داشته فقط اون لوگو رو وارد صفحه میکنی بک‌گراند نداره که خود. اون رقم عکس‌ها رو باز برنامه‌اش پی ان جی باشه. میگه خود کلی از فرمت هاست. این فرمت ها اختصاراتشون اگر بخوایم اختصاراتش ما قبلا براتون در برنامه در اسلاید ما گفته بودم. مثلا ما شما یک داشتیم یک دانه برنامه GIF داشتیم. خود GIF به نام گرافیکال اینترفیس معناته. یا BMP داریم مثلا بیت مپ ایمیج عکسای برنامه پینت بیت مپ ایمیج برش میگن. یا PDF که میگن پورتبل داکیومنت فرمت معناته. یادم اونجا اگر هم عکس‌ها رو داشتیم منم PNG گفتم بدون بک‌گراند میباشه. برو میگن منم پورتبل نتورک گرافیک. یا JPG عکسایی گفتیم با کامera که میگیریم با موبایل که میگیریم اون عکس‌ها رو JPG میگن. Joint Photographic Expert Group معناته. GUI و میفهمین گرافیکال یوزر اینترفیس. زمانی که ما شما یک فایل هم سیو میکنیم اینجا از ما شما وقت پرسان میگیریم PNG پورتبل نتورک گرافیک گفتیم مثلا یا GIF گرافیکال اینترفیس یا JPG مثلا. خب هر کدوم از اینا کم اختصار داره.
اما باز با دیتیل اینا چی هستن، اینا رو باز برنامه گرافیکی که زمان رفتین فوتوشاپ یا مثلا برنامه کورل را یا پروگرامایی که مثلا با عکس سر کار داره، با مطبع سر کار داره، باز اونجا با دیتیل تشریح میشه. برنامه پینت قدر برنامه ابتدایی است. برای فعلا ما شما اگر بخوایم عکس قسم سیو کنیم که فقط در پینت پس واس شه، باز ماندار چی انتخاب میکنیم؟ بیت مپ انتخاب میکنیم. اما اگه بخوایم عکس مثلا قسم باز بکنیم که در فوتو ویور واس شه، یعنی مثل از این عکسای دیگه ولی کلیک میکنید در کدام چیز دیگه باز نمیشه، دایرکتلی در ویور باز میشه، باز میتونید جی پی جی رو انتخاب برش بکنید. و یا دیگه شما میتونید نظر به نیاز انتخاب کنید. ما فعلا جی پی جی رو انتخاب میکنم، میگم من حیث یک عکس سیوش کنم، مثلا 33 رو انتخاب میکنیم در استاپ. بر ما میگم میره یا در داکومنت یا در استاپ سیوش کنم. عکسای جی پی جی بازی رقم است، این رقم مثل عکسای عادی باره. با دبل کلیک کردن در پینت واز نمیشه، در فوتو ویور واز میشه. در پینت اگه بخوایم میشه که مثلا ادیت کنیم، کلیک راست کنیم باشه بگیم ادیت یا اوپن ویت مایکروسافت پینت، باز میتونیم که یعنی به شکل ادیتور وازش بکنه. اما با دیفالت کاست یعنی با دبل کلیک کردن مثل یک عکس عادی واز میشه، مثل دیگه عکس رو دبل کلیک میکنی یا اون تو واز میشه، چون جی پی جی ثبتش کرده بودیم. خب بعد از بخش سیو ما شما که بخوایم دوباره یک صفحه جدید بیاریم، مطلب دیگه از بین بره، به جای صفحه جدید به سر نیو کلیک میکنیم یا کنترل ان فشار میدیم، یا که بخوایم همون عکس قبلی رو که سیو کردیم دوباره باز کنیم اوپن کلیک میکنیم یا کنترل او رو فشار میدیم، میگیم مثلا بر ما این یک عکس به نام سی رو ثبت کردیم بیار. اگر مثلا در عکس کدام تغییرات بیاریم، در روی صفحه یا در عکس کدام تغییرات بیاریم، دکمه داریم اندو رو پس از بین میبره، ریدو پس تغییرات هم میاره. شارتکاتشون کنترل زد و کنترل وای است. کنترل زد از اندو هست، کنترل وای هم از ریدو هست. بعد از اون ما شما چیزی داریم به نام پرینت پریویو و پرینت. پرینت پریویو فایل برای ما شما مثل در پروگرام وردپد خوانیم اول به نمایش میگیره که فایل چه رقم به چاپ میرسه، یک صفحه افقی است، عمودی است، سایزش چقدر است، کل معلوماتش نشون میده. میتونیم ما شما مثلا دکمه داریم زوم ان زوم اوت، یا در پیس تب بریم مثلا تنظیم ترتیبش بکنیم، سایز ورق انتخاب بکنیم که باید A4 باشه، مارجنز حاشیه هاش انتخاب کنیم از 4 بغل چقدر فاصله داشته باشه، اورینتیشن جهت ورق انتخاب کنیم پورتریت لندسکیپ عمودی افقی باشه. و در اینجا میتونیم ما شما اندازه‌ش هم انتخاب بکنیم. طور مثال فعلا به اندازه که فعلا قرار داره 100 در اندازه صفحه عمودی که میباشه سعی کنیم نکست پیج نصفش در یک صفحه است، پریویس پیج صفحه قبلی نصفش در دیگه صفحه. تو پیج اگه بگیریم باز خوبتر فهمیده میشه. ببینیم در زاویه چاپ میشه که نصفش در یک صفحه است، نصفش در دیگه صفحه میه. در وان پیج یک صفحه رو نشون میده، در تو پیج دو صفحه رو نشون میده. زوم این داشتیم، زوم اوت داشتیم. در وان پیج بازی نکست تو پریویس کار میکنه. خب زیگان مشکل زیاد مثلا سایز عکس است. میتونیم میریم ما شما پس پیج تب بریم یک اندازه رو انتخاب بکنیم که در صفحه فیت بسازیم، یا میشه تو مثلا کلانتر بگیریم 120 معلوم دار که یک ذره دیگه اما حالت بر خود میگیره که در دیگه صفحه بیخی میره. اما برعکسش انتخاب کنیم، بگیم مثلا میره بر ما مثلا 90 بساز. خب ببینیم بازو میگن از جای نشد، مثلا بگیم میره 80 بساز. اما از یک طریقی آسان‌تر دیگه هم داشت، با جایزی که مثلا ما بیایم ایره برش بگیم چند سایز ترای کنیم، چند اندازه رو امتحان کنیم، میتونیم مستقیم بیایم برش بگیم که فیت تو ایره بر ما فیت بساز. این فعلا که انتخاب شده 2:1 به اساس از درجه بوده. 2:1 مطلب که یعنی به شکل عمودی در یک صفحه فیتش بساز، اما به شکل افقی در دو صفحه فیتش بساز، یعنی عرضش در دو صفحه میره. اما اگه بگیم نه 1:1 یعنی افقی عمودی رو کوشش کنه که در یک صفحه فیت بساز، فیت تو وان پیج بسازش به شکل عمودی و افقی. بازی خوبتر است که درجه شما مشخص نمیکنه، خودش پیدا میکنه کدام درجه فیت میاد. با ما اوکی کردن اون امور براتون اونجا فیت میسازه. اینکه در کجا چاپ شو میتونیم انتخاب کنیم هورایزونتالی سنتر. اگر انتخاب کنیم عکس بر ما شما اگر مثلا انتخاب میکنیم هورایزونتال عکس به شکل افقی در وسط میاد، ورتیکال عکس به شکل عمودی در وسط میاد. اگر دو تایشون باشه کامل عکس در سنتر چاپ میشه، در وقتی که پرینت میشه عکس کامل سنتر میباشه. و اگر رافش بکنیم در بالا و طرف چپ میاد. بعد از باز ما شما سر پرینت کلیک میکنیم، کنترل پی شارتکت پرینت هست، کلیک میکنیم پرینت میشه. از ما پرسان میکنه که با دیفالت ما گفتیم پی دی اف ریدر انتخاب بکنین چند کپی داشته باشه، دایرکتلی پرینت میشه. ستاپ واز نشه چون ما فقط پرینت برش گفتیم. فرمتش هم چی گرفته بودیم؟ پی دی اف. اگه دیگه ما شما میتونستیم فرمت ها رو چنج کنیم چون با دیفالت فعلا پی دی اف هست. حالا اگه ما شما این فایل باز میکنیم فرمت پی دی اف داره. پی دی اف چی معنی میداد؟ پورتبل داکیومنت فرمت معنی میداد. حالا اگه دایرکتلی به شکل پی دی اف واز شد یعنی پرینتر باشه، باز بعدا از اینجا دوباره باز پرینتش میکنیم. خب دیگه اینجا ما شما یک چیز دیگه داریم به نام سند ایمیل. با محض کلیک کردن بالای بر ما برنامه اوتلوک باز میشه. در اوتلوک هم ما شما در وردپد خوانیم که در توی ایمیل آدرس جانب مقابلتان نوشته میکنین. در بخش سی سی کاربن کاپی به کسی دیگه اگه بخواین رو ایمیل بکنین، در بخش
عنوانی میتونید عنوان بدین که عنوان فایلتون چیست، مثل سی وی بچ ما شما در ورپاد کار کردیم. یعنی عکس که ارسال میکنین زمینی از میتونید دیگه عکس ها رو اتچ بکنین، زمین بکنین و پایین میتونید خط نوشته بکنین. و این دکمه کار رو براتون گفته بودیم در برنامه گذشته، در آخر باز برش میگن سند. این موضوعات ما شما کار کردیم، بعد شارتکت داشت بعدش نداره. خب شارتکت اونایش که داشت مثل کنترل اس، کنترل زد، کنترل وای، کنترل ان، کنترل او و کنترل پی برای پرینت. بعدش که نداره یا بعضی کماندایی را که اد میکنین نداشته باشه، باز فقط آلت که فشار میتین، فقط زمانی که ما شما آلت فشار میتیم خود به خود این شماره بالاشون میاد 1 2 3 4 5 6 تا 8. ما گفتیم 8 کماندو از خود تا 8 اومده. اگر یک دو چیز دیگه رو مرد میکردم 19 مثلا اونجا 19 میاد. فقط این 1 2 3 از اینکه استاندارد نیست، مطلب که یعنی همیشه در ذهنتون نمیگیرین که حالا سیو همیشه 1 است، سیو همیشه مثلا 1 نه باشه. اما با دیفالت در هر کامپیوتری فرق میکنه. مثلا سیو، مثلا اگه چیز مثال کار کنیم نیو رو فعلا در چند نشون میده 4 آلت، یعنی اگه 4 فشار بدم نیو صفحه جدید میاره. اما مثلا ما اگه برم همین نیو رو آف کنم، حالا نیو رو کان میکنم در آخر باید بیانه، چون آخرین کماند اسکان میشه. بیشتر چی نشان میده؟ آلت فشار میدم 4 آل 8 نشان میده. پس مطلب این شماره‌ای که در اینا نشان میده استاندارد نیست. هر کمان کدام وقت فعال شده او زمان نظر به اونمون نشان میده. اگر در اول بود 1 نشان میده، اگر در آخر بود 8 نشان میده. یعنی طور در ذهنتون نگیرین که مثلا آلت 1 آلت 8 میشه نیو را صفحه باز میکنه. آلت که فشار بود عددش میاد باز خودت مشخص میکنی شه. پس میتونیم از این شارتکت ها باز استفاده کنیم. بالفرض ما اگه 8 فشار میدم این رقم میره بر ما صفحه جدید میاره. بعد از اون تب فایل داریم. در تب فایل موضوع تکراری داریم. مثلا ما شما که بخوایم یک فایل سیو کنیم، ما دور برش میگیم سیو، یا کنترل اس فشار میدیم یا آلت اف بعدن اس فشار میدیم. اگر یک فایل بخوایم دوباره ما شما ذخیره بکنیم میتونیم سیوش بکنیم با شارتکت آلت اف ای. زمانی که سیوش میکنیم اینجا از ما شما پرسان میکنه که با کدام فرمت سیوش کنه. فرمتی که بیشتر براتون گفتم که جی اف چی معنا میداد، بی ام پی چی معنا میداد، عکس پینت میگه، جی پی جی عکس های کامل رو میگه، پی ان جی پورتبل نتورک گرافیک عکس های بدون بک‌گراند یعنی لوگو رو میگه که بدون بک‌گراند رو سیو میکنه. یا بعضی فرمت های دیگر هم میتونین که انتخاب بکنین. معمولا ما شما در اونجا یا بی ام پی رو میگیریم یا جی پی جی رو میگیریم. اگه بخوایم در پینت واسه بی ام پی، اگه بخوایم به شکل عکس سیو شه که در موبایل در مثلا تلویزیون در هر جایی رو بتونیم عادی ببینیم، باز مجبور جی پی جی رو انتخاب کنیم. بعد گروه سیو کردیم صفحه جدید بخوایم بریم نیو، کنترل ان شارتکتش یا آلت اف ان، و اگه بخوایم عکس قبلا سیو شده ما شما رو باز کنیم کنترل او آلت اف او رو فشار میدیم بعدن عکس باز میکنیم. برای باز کردن عکس ها میریم فایل که بریم تب فایل، اینجا ریسنت فایل براتون نشان میده. میتونین اینا رو کلیک کنین باز بکنین یا میرم میتونین با شارتکت کار کنین. آلت اف که فشار میدین بعدن شمارش خودش نوشته است، مثلا 1 2 3 4 5 6. مثلا اگه من یک فشار بدم باید که فایل همون سی و سی همون فایلی که درم اول بود شارتکت هایش اونجا هست، ما رو دایرکتلی باز میکنه. اگه بخوایم ما شما یک فایل مثلا چاپ کنیم در کاتگوری پرینت میریم، ولی داره موضوع بیشتر ورسته. در پریویو آلبرتون پرینت نمایش نشان میده. در بخش دیگه که ستاپ داریم اول رو تنظیم و ترتیب میکنیم، چیزی که بیشتر خواندیم. باز در بخش دیگه یا از اینجا پرینت یا از کنترل پی یا از این قسمت باز بعدن پرینت فشار میتین بعدن رو پرینت اوت میکنین. یک چیز دیگه داریم اونم فرام اسکنر اور کامera. اگر اسکنر وصل باشه ما شما بخوایم یک داکومنت اسکن بکنیم، یک موضوع یا یک عکس، فقط اسکنر زمانی که کانکت باشه یک چیز اسکن میگین خود به خود فعال میشه. وقت اون با ماوس کلیک کردن وقتی که اسکن میکنم اون دیتا اسکنر رو براتون اینجا انتقال میکنه، مثل ایمپورت داره، مثل اوپن داره. کامera رو که وصل کنین کار میده. در غیر از این غیر فعال است. سند ایمیل آپشنز که بیشتر ما شما کار کردیم این شارتکت نداره. ما شما برای گفتیم که اگر باز بخوایم آلت اف میتونیم آلت اف یو رو فشار بدیم، اما در این برنامه دی از شارتکتش خود پروگرام گذاشته یو بوده. دی رو فشار میتین سند ایمیل سند میشه. از این خود شارتکت های در برنامه فرق میکنه، استاندارد نیست. بعد از سند ایمیل ما شما چیز داریم به نام set از دسکتاپ بک‌گراند. مثلا ما یک عکس داریم، مثلا اگه ما بخوایم این یک عکس بر ما داری دسکتاپ بک‌گراند set از بک‌گراند بجای از این عکس بیاره، باز مینوی فایل تب فایل میم این همیشه مینیو میگم در حالی که تب است چون ما پروگرام گذاشته مینیو داشتیم. تب فایل اینجا میام در بخش set از دسکتاپ بک‌گراند. مثلا اگه من انتخاب میکنم centered یعنی داری دسکتاپ کامپیوتر بره به سایز اصلیش، یعنی بدون از اینکه در اندازش هیچ نوع تغییرات بیاره به اون سایز اصلی خود عکس اون رو بر ما در دسکتاپ بیاره. اگه بیم برش بگیم که نه در روی دسکتاپ بر ما شما بیاره اما سایزش بر ما اسکرچ بکنه، استرچ بکنه، کشکدگی بیاریش، یعنی کلانش بسازه به اندازه که دسکتاپ پر بکنه. اگه باز برش بگیم نه بجای از اینکه مثلا اصل اندازه عکس خراب بکنه از اینکه تایل انتخاب میکنه. تایل چی میکنه؟ یعنی اندازه کلان نمیسازه اما کوشش میکنه اون رو تکرار بسازه.
تا حد ریپیتش بکنه که دسکتاپ خلاصه پر شه از اون عکس. پس اگه ما برش انتخاب میکنیم در حالت سنتر به حالت اوریجینالش میاد، اون وسط دیگه‌اش با رنگ پر میکنه. و اگه انتخاب کنیم مثلا فل اونم یک دونه رو کوشش میکنه استرچ کشیدگی بیارش و در تایل بر شما رو تکرار میره تا اینکه دسکتاپ پر شه. دیگه ما شما چیز به نام پراپرتی داریم. پراپرتی اگه ما شما خواسته باشیم با شارتکت کنترل ای هم باز میشه، کنترل ای. در اول خبر ما شما معلومات میده که فایلی که شما بالاش کار میکنین، همین فایل کنترل ای رو فشار میدیم در کدام تاریخ ساعت سیو شده. سایزش 17 کیبی هست، رزولوشنش 120 دی پی آی هست. دیگه بر ما شما معلومات درباره خود صفحه میده. اما یک صفحه دیگه که باز کنم ببین اول صفحه not available میگه چون هنوز فایل ما سیو نیست و هنوز سایزش هم نشان نمیده. رزولوشنش با دیفالت هم 120 است. دومی از ما شما پرسان میکنه کلر باس، یعنی کلر پالتتون چی باید باشه، یعنی رسم ها رنگ هایی رو که کار میکنین کلر باشه یا بلک اند وایت باشه. اگه بلک اند وایت بگیرین معنی که دیگه صفحه کلش سیاه‌سفید است. اگر ابجکت رسم کنین، اگر کدوم چیزی رو درست کنین، همه چیز فقط صرف از رنگ سیاه‌سفید استفاده میشه. دیگه کلر رو سپورت نمیکنه. اما اگه ما نمیخواستیم این کارو باز برش میگرفتیم کلر، دوباره همه چیز کلر میشه و میتونیم از رنگ ها استفاده کنیم. اگه بخوایم اندازه ورق مشما خورده کلان بسازیم، باز دوباره همونجا میریم کنترل ای. پیش از اینکه اندازه ورق تغییر بدیم اول واحد اندازه‌گیریش رو باید انتخاب کنیم. فعلا که اینچ است، سانتی متر که انتخاب کنیم سکن به سانتی تبدیل میشه. بیشتر تا اینجا میشد 2 اینچ، حالا مثلا میشه 4 سانتی. و میتونیم پیکسل انتخاب کنیم، نقطه. حالا اگه تا اینجا بیشتر 2 اینچ میشه، حالا 200 نقطه میشه، 200 دات. پس میتونیم مختلف اندازه رو انتخاب کنیم. زیادتر ما اینجا به اینچ راحت هستم، از خاطر من اینچ میگیرم. نظر من نیاز است باز انتخاب کنین. عرض طول صفحه‌تون چقدر باشه؟ گفتیم دیفالتش به این اندازه است. هم از این کمتر زیادتر هم از اینجا میشه، هم میتونید خودتون مشخص کنین. پیشتر مثلا کار کردیم مثلا 5 مثلا 15 و نیم یا 14 و نیم میخواین، ضرور نیست که 14 فیکس باشه همیشه. باز میگیم 14.5 یعنی مطلب تا به این قسمت هدف ماست. و مثلا اینیشون 5 و نیم میگیریم، 5.5. حالا سعی کنین قدش 5 و نیم است و عرضش هم 14 و نیم هست. پس عرض طول صفحه رو میتونیم از جمله شما انتخاب کنیم. چیز دیگه ما شما اباوت داریم که درباره برنامه معلومات میده، مثل که در برنامه گذشته خوانیم و دکمه اگزیت داریم که ما از برنامه خارج میسازه. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.